وقتی به تاریخ فوتبال هلند نگاه می‌کنیم، ستاره‌های بسیار بزرگی در تاریخ فوتبال این کشور می‌بینیم. افان باستن و کرایوف و دنیس برکم گرفته تا فن پرسی و آریان روبن. هلند فعلی اما شرایطش فرق می‌کنه و از نظر ستاره با اون هلندهای سال‌های پیش قابل مقایسه نیست، ولی بازیکن‌های جوونی داره که توی این یورو به دنبال سکوی پرتاب به رتبه‌های بالاتر است. اسم این کشور ندرلند به معنای سرزمین پست هست، چرا که بخش مهمی از این کشور پایین‌تر از سطح دریا قرار داره. هلند اسم دو ایالت ندرلند به شمار میره، اما توی فارسی اسم این کشور از سالها پیش هلند جا افتاده. حتما میدونید که هلند سرزمین آسیاب‌های بادی، انواع گل‌ها و دوچرخه هاست. دوچرخه هایی که حتی تعدادش از مردم این کشور بیشتر هستند. هنر توی هلند ارزش و اهمیت ویژه‌ای داره. نقاشای بزرگی مثل رامبراند، ون گوگ و پیتر موندریان همگی از این سرزمین ظهور کردند. یکی از بزرگترین و انقلابی‌ترین فوتبالیستای تاریخ یعنی یوهان کرویف هم از جمله مفاخر هلند شناخته میشه. کسی که فوتبال رو به ورزش زیباتری تبدیل کرد. هلندی‌ها همیشه داعیه‌دار فوتبال زیبا و نوین بودن، اما موفقیت‌هاشون به اندازه زیبایی بازی‌هاشون نبوده. توی این دوره از یورو لاله‌های نارنجی میخوان قد علم کنن و نشون بدن این هلنده که مثل عرصه هنر توی فوتبال هم میخواد یه زیبایی تمام عیار خلق کنه. خب آیتم معرفی کشور هلند رو با هم دیگه دیدیم. الان میخوام راجع به بازیکن‌های شاخص تیم ملی هلند صحبت کنیم. علیرضا و حسین هم اینجا پیش من هستن و قراره که با هم بحث رو پیش ببریم. علیرضا، ستاره هلند توی این تورنمنت کیه؟ تیم ملی هلند بازیکن خوب و مستعد توش زیاده، اما اگه بخوایم یه فوق ستاره بگیم که بازیکنی که کلاس جهانی باشه و با تجربه باشه، این یه نفر کسی نیست غیر از ویرجیل فن دایک. تیم ملی هلند نقطه قوتش خط دفاعیشه، نقطه قوت اون خط دفاعی هم فن دایکه. بازیکنی که به هر حال اون قدرت رهبری و کیفیت فنی داره که هلند رو بتونه توی بازی‌های سخت هدایت بکنه و اون نقش رهبری و اون به هر حال کیفیتی که داره میتونه برای مهاجم‌های حریف یکم مشکل ساز الان توف داره، یعنی اون فندایکی که چند سال پیش گزینه توپ طلا بود و به هر حال خب یک بار ربات پاره کرد، بعد الان سنش هم یکم بیشتر شده، اما هنوزم قابل اتکاه و میتونه ستون اصلی هلند باشه. البته فرانکی دیونگ هم دارن، هافبک بارسلونا، اما به خاطر اون مصدومیت اواخر فصلش معلوم نیست که با چه فرمی توی یورو بتونه بازی کنه. همین دلیل باعث شده که من فندایک رو برای ستاره هلند انتخاب کنم. ستاره هلند کم داره ولی پر از پدیده است. در واقع پدیده ترینشون به نظرت کیه؟ چند تا بازیکن جوان داره تیم ملی هلند. یکیشون بارت فربروخن هست، دروازه‌بان 21 ساله برایتون که احتمالاً گلر یک هلند توی این تورنمنت باشه. دروازه‌بان اول هر تیم که جوان هم باشه به خودی خود میتونه خودش پدیده باشه. اما خب یه سری پدیده‌های دیگه یه هم بازیکن دارن. تو لورکوزن دارن، فریمپونگ. آره، ژرمی فریمپونگ این فصل توی بوندسلیگا یکی از بهترین بازیکن‌ها بود، توی پست وینگ بک و وینگر بازی میکنه و از ارکان اصلی قهرمانی بایر لورکوزن بود. اما انتخاب اصلی من یه بازیکن دیگه‌ای که توی بوندسلیگا بازی میکنه، ژاوی سیمونز، هافبک تهاجمی که الان قرضی توی لایپزیشه، یه بازیکن خیلی خلاق و تکنیکیه که پاریس در اصل مالکیتش با پاریسه، اما خب توی لایپزیگ بازی میکنه. ولی خیلی بازیکن خوبیه. من حالا بازی رفت و برگشت جلوی رئال دیدم، واقعا هافبک و دفاع رئال رو اذیت کرد. فکر کنم تو این تورنمنت هم کمک کنه به هلند. غیر از اونم توی بوندسلیگا و کلا همه تورنمنت‌ها اینقدر پاس گل ثبت کرده، فکر می‌کنم رقم دقیقش 15 بازیکن بارسا بود دیگه. آره، آکادمی بارسا که بعد رفت پاریس سن ژرمن و یه دوره توی پی اس وی بازی کرد، بعد الان پاریس بازخریدش کرد و قرضش داد به لایپزیگ که پیشرفت کنه. یعنی اوج سالشه؟ ژاوی سیمونز الان 21 سالش هست. 40 تا تیم عوض کرد. نه، از بچگی دوران 15-16 سالگی توی بارسلونا بود. و بازیکنی که فکر می‌کنم 15 تا پاس گل داد توی این فصل، گلزن هم هست. به نظرم اگه ثابت بازی کنه توی تیم ملی هلند میتونه جور اون مهاجم‌هایی که به اصطلاح خیلی شیش دنگ نیستن رو بکشه و
خط حمله و تیمشون به حتی نظر رهبری کنه. بارسایی‌ها حسرتشو میخورن دیگه الان یه سری خبرها هست که میگن بارسلونا میخواد برش گردونه. به نظر من خیلی داره جدی همچین نیست. بندی یا نه باید بخرتش نه باید دوباره. بخرن پول نداره. ولی خب ناصر خلیفی به این راحتی همچین اونم به ستاره‌ای رو بارسلونا. به بارسا نمیده. کلا من فکر میکنم ژاوی سیمونز یه بازیکن آینده توی فوتبال سال آینده خیلی بیشتر ازش میشنویم. خب قهرمان غیر منتظره لاله های نارنجی کیه؟ تونکوپ ماینرز، هافبک آتالانتا، کسی که توی این فصل یکی از بهترین بازیکن‌های سری آ همین که بود. یوونتوس می‌خواستش. یوونتوس میخوادش همچنان و اینکه 60 میلیون یورو بابتش میخوان یکم سخته برای یووه. اما کجاست الان؟ آتالانتا که توی لیگ اروپا هم خیلی خوب بود، توی قهرمانیشون جزء تیم منتخب لیگ اروپا هم قرار گرفته. هافبکیه که همه کاره هست، هم میتونه هافبک دفاعی باشه اما توی آتالانتا به عنوان هافبک هجومی مورد استفاده قرار گرفت و مشارکت گل خیلی زیادی داشت توی ترکیب آتالانتا. اما توی هلند یکم عقب‌تر بازی میکنه. این عقب‌تر بازی کردنش در واقع باعث شد من اونو توی به عنوان قهرمان غیر منتظر بدونم، به خصوص اینکه دیونگ هم مصدوم، معلوم نیست فرمش چطوره. احتمالاً کوپ ماینرز کسیه که خط هافبک هلند رو رهبری میکنه. مرسی. خب الان با هم میخوام بریم یه آیتم راجع به نحوه صعود هلند به یورو 24 ببینیم. برمیگردیم راجع به نیمکت مربیگری هلند با هم صحبت. یوفا اعلام کرده بود 4 تیمی که به مرحله نهایی لیگ ملت‌های اروپا برسن یه مزیت دارن و اون قرار گرفتن توی گروه 5 تیمی برای مقدماتی یوروه. هلند مثلا قرار بود مزیت داشته باشه اما توی یکی از سخت‌ترین گروه‌ها قرار گرفت. همگروه شدن با فرانسه قدرتمند به این معنا بود که هلند در صورت لغزش میتونست به سرنوشت سال 2016 دچار بشه. با وجود باخت رفت و برگشت مقابل فرانسه، لاله‌های نارنجی تونستن یونان و جمهوری ایرلند رو توی رفت و برگشت ببرن و البته که پیروزی مقابل جبل الطارق هم براشون مثل آب خوردن بود. هلند با 6 برد، 2 باخت از 8 بازی با 18 امتیاز به عنوان تیم دوم به یورو صعود کرد و در سید سوم مسابقات قرار گرفت. هلندیا توی مرحله گروهی یورو باز هم در گروه سختی قرار گرفتن که فرانسه هم داخلشه. اونا باید با لهستان و اتریش هم مسابقه بدن. خب مرسی که همچنان با ما و برنامه یورو 24 طرفداری همراه هستی. الان میخوام راجع به نیمکت مربیگری تیم ملی هلند صحبت کنیم. علیرضا، رونالد کومان توی این تورنمنت بعد از شرایطی که توی بارسا داشت دوباره برگشت به هلند. یعنی اولین تورنمنت بزرگشه. شرایطش چجوریه؟ خب این دومین دوره‌ای هست که کومان 61 ساله روی نیمکت تیم ملی هلند میشینه. توی اولین دوره کومان طی سال‌های 2018 تا 2020 سرمربی هلند بود. یه تیم قوی ساخته بود که علاوه بر بازی جذاب نتایج خوبی رو هم میگرفت و البته یه نکته مهم مانع این شد که توی یورو 2020 روی نیمکت هلند بشینه. اونم همه‌گیری کرونا بود که توی سال 2020 باعث شد برگزاری یورو 1 سال به تعویق بیفته. توی همون تابستون بود که بارسلونا بهش پیشنهاد داد تا سرمربیگری این تیم رو قبول کنه. به هر حال کومان هم از خدا خواسته میخواست چنین فرصت بزرگی رو تجربه کنه. جای ستین اومد درسته؟ آره که ستین کاش نمیرفت. آره چون به هر حال یه معامله باخت شد هم برای کومان هم برای بارسلونا و هم برای تیم ملی هلند. به هر حال رفت بارسلونا و قید تجربه کردن یورو با تیم ملی هلند رو زد. توی بارسلونا خیلی خوب نتیجه نگرفت. هلند هم از این بابت ضرر کرد، چرا که توی یورو 2020 که توی سال 2021 برگزار شد فرانک دیبوئر نشست روی نیمکتشون، هم بد بازی کردن هم نتایجشون خیلی بد بود. الان این کومان هم توی هلند توی این سری دومی که مربی شده 12 تا بازی کرده، 7 تا برد، 5 تا باخت. باختاش هم جلوی تیم‌های بزرگ. مثلا به چه درد می‌خوره؟ یعنی هر مربی دیگه‌ای هم بود بالاخره جلوی این تیم‌ها می‌باخت. یعنی می‌دونی میگم چیزی اضافه نکرده به تیم ملی. ایتالیا و آلمان و فرانسه و فرانسه هم که 2 بار باختن. به هر حال خب هلند ترکیبش از این تیم‌ها یکم ضعیف‌تره. آخر نسبت به ایتالیا مثلا نمیتونی حقو بدی بهش. فندای قهرمان اروپا بوده و اوکی، ولی خب خط دفاعی که بهترین خط دفاعی اروپاه. به هر حال آره چون دلیخت هست، ولی خب شما دلیخت هم ببینید دیگه توی تورنمنت قبلی اون بازی که جلوی چک کرد و اخراج شد همون باعث شد که هلند حذف بشه. یه دفاع مثل خود کومان داشتن زمان بازیش. رئالیا خوب میدونه. ولی به هر حال من به نظرم این تورنمنت بازیکن‌های هلند خیلی بد نیستن. یعنی هم تیماشونو که می‌بینی
هم مستعدن هم با کیفیتن. باید ببینیم هنر خود کمان چطوری که این دوره چطور ازشون بازی میگیره و تا کجا پیشروی میکنه. مرسی علیرضا. خب الان میخوام با هم یه آیتم ببینیم راجع به عملکرد تیم ملی هلند تو دوره‌های گذشته یورو. این آیتم رو ببینیم برمیگردیم. من میخوام پیش بینی بچه‌ها راجع به عملکرد هلند تو این تورنمنت بپرسم. هلند برای 11مین دوره توی یورو شرکت میکنه. مثل جام جهانی اونا توی جام ملت‌های اروپا هم حرفایی برای گفتن داشتن. تو یورو 1988 هلند به مقام قهرمانی رسید. اونا این قهرمانی رو مرهون درخشش مارکو فن باستن هستن، کسی که 5 گل زد، آقای گل شد و جایزه بهترین بازیکن جام هم به دست آورد. این تنها دستاورد اونها نیست، چون که 4 بار به نیمه نهایی رسیدن و سوم شدن. غیر از فن باستن، هلند آقای گل‌های دیگه‌ای هم داشته. دنیس برکامپ تو 1992 و پاتریک کلایورت تو 2000 به صورت مشترک به آقای گلی یورو رسیدن. هلند یک سری رکورد ویژه دیگه هم داره. اونا با پیروزی 6-1 جلوی یوگسلاوی توی یورو 2000 یکی از 5 برد پرگل تاریخ یورو رو ثبت کردن. ادوین فاندرسار دروازه‌بان افسانه هلند با 9 کلین شیت دوره‌های 1996 تا 2008 در کنار ایکر کاسیاس بیشترین کلین شیت تاریخ یورو رو داره. رینوس میشل سرمربی بزرگ فوتبال هلند هم کنار هیدالگوی فرانسوی و روبرتو مانچینی با 5 برد متوالی تو یورو از حیث بردهای متوالی این تورنمنت رکورد داره. خیلی ممنون که همچنان با ما همراه هستین. یادتون نره که کانال طرفداری پلاس رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو هم بزنید و از آخر ویدیوی ما با خبر بشید. شما به ما بگین که پیش بینیتون از عملکرد هلند توی این دور از رقابت‌ها چیه؟ الان میخوام راجع به پیش بینی بچه‌ها بپرسم. علیرضا چی فکر می‌کنی راجع به عملکرد هلند توی این تورنمنت؟ من فکر میکنم هلند روی کاغذ مدعی اصلی قهرمانی نیست و تیمایی هستن که ازش قدرتمندترن. حتی به نظرم صعودش از مرحله گروهی با وجود تیمایی مثل فرانسه مدعی و اتریش جذاب رالف رانگنیک تضمین شده نیست. اما پیش بینی اینه که توی مرحله گروهی حالا به هر سختی میتونن بالا برن، دوم بشن احتمالاً. اگه دوم بشن و اونور هم اوکراین توی گروه ای دوم بشه، اینا به هم برخورد میکنن. به نظرم هلند میتونه از صد اوکراین بگذره و تواناییش داره که پیروز بشه. میتونن به 1/4 نهایی برسن. اونجا ممکنه که تیم اول گروه F یعنی پرتغال در انتظارشون باشه که خب من فکر میکنم هلند زورش به پرتغال نمیرسه. حضور توی 1/4 نهایی میتونه برای هلند نتیجه نسبتا خوبی باشه. من فکر میکنم حدشون هم همین هست و به جمع 8 تیم میرسن. حسین جان شما چی؟ منم همین، یعنی فکر میکنم اینا در حد نیمه نهایی که نباشن، تو 4 تا تیم برتر جام که نیستن، ولی چون صعودشون یا دوم یا شاید هم حتی سوم بشن تو گروهشون صعود کنن، اون وقت دیگه این قرعه تیمای سوم و دوم خیلی اگر داره. اما چشمی که آدم نگاه میکنه تو 4 تا تیم برتر جام نیستن، همون 1/4 بیان کفایت. مرسی از شما و مرسی از شما کارهای عزیز که همچنان با ما همراه بودید. یادتون نره که کانال طرفداری پلاس رو در یوتیوب سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.